چند هفته است که در تانزانیا سفر می‌کنم، کشوری با خصوصیت‌های خاص خودش که تا به حال به بعضی از اونها اشاره کردم. دو خصوصیت که هر روز اونها رو می‌بینم و در موردشون فکر می‌کنم اینها هستند. اول، پاکیزگی این کشور، به طوری که تقریباً در هیچ کجا تا به حال آشغال و زباله ندیدم، نه در شهرها، نه در روستاها و نه در طبیعت. دوم، برخورد نکردن و ندیدن خشونت هستش. این دو مورد به نظر من از معیارهای اصلی یک جامعه هستند. میدونین به موتور چی میگن به زبان سواحیلی؟ به موتور میگن پیکی پیکی. علتش هم اینه که میگن چون موتور وقتی کار میکنه میگه پیکی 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 پیکی. حالا از این که از پیکی پیکی بگذاریم، یک جبهه ابر بسیار سیاه و سنگین داره میاد و یکم صبر میکنم، بارونی ها رو میکنم چند که احتمالاً یهو شروع به بارش میکنه. بعد از چند صد کیلومتر رانندگی در جاده های آسفالت و خاکی دیگه وقت این بود که موتورها رو ترتمیز بکنم. یه کارواش پیدا کردم، اومدم اینجا و موتورها رو دارم برای شستن و بعدش میرم توی ده یکم خرید میکنم و بعد میرم به سمت قبیله حزبه. به شهر کوچیکی رسیدیم در شمال تانزانیا به نام کاراتو. از اینجا میخوایم به منطقه‌ای بریم در نزدیکی دریاچه ایاسی برای دیدن یکی از بی‌نظیرترین قبایل دنیا، قبیله‌ای به نام حزبه. معمولا قبل از اینکه به قبیله یا روستایی برم کمی مواد غذایی همراه خودم میبرم تا به عنوان کادو و هدیه به اونها بدم و همچنین بهتر با اونها رابطه برقرار کنم. رفتم به یک مغازه تا کمی خرید کنم. یک زن و یک پسر جوان هم در مغازه بودن. برای اینکه بهتر همدیگر رو متوجه بشیم رفتم پشت پیشخون مغازه. در شهرهای کوچیک و روستاها تنوع مواد غذایی بسیار کم هستند و حق انتخاب زیادی وجود نداره. اینجا هم مانند دیگر مناطق در تانزانیا باید برای کوچکترین چیز هم چونه زد تا قیمت‌ها رو چند برابر حساب نکنه. تو زبان سواحیلی خیلی کلمات مشترک پیدا میشه با فارسی و عربی. به این میگن کیبریتی، همون کبریت خودمون. خب خریدار رو کردیم و آب و مواد غذایی، برنج و لوبیا و یه سری مواد غذایی خشک و میرم به سمت قبیله حزبه. هیچ ایده‌ای هم ندارم که چه خواهد شد و اصلا قبول میکنن منو که برم پیششون یا نه و ببینید که چی میشه. بعد از تهیه مواد غذایی میبایست اونها رو بار موتور میکردم. پسر جوونی که دوست مغازه‌دار بود اونجا وایساده بود و پیشنهاد داد که در ازای مبلغی حاضر که همراه ما به قبیله بیاد. من هم پیشنهادش رو قبول کردم. به سمت قبیله حرکت کردیم و پسر مغازه‌دار هم همراه ما اومد. بعد از طی کردن حدود 50 کیلومتر در جاده‌های خاکی و ناهموار به دهکده بسیار کوچکی رسیدیم و قرار شد که در این دهکده اتراق کنیم. ساعت حدود 5 بعد از ظهر و یک محلی رو پیدا کردیم
کنار این درخت بسیار زیبا و اینجا رو در حقیقت چادر میزنم، شب اینجا میمونم و بعد فردا میرم به سمت قبیله هازابه. خوشبختانه اینجایی که هستم یه کلبه‌ای داره و برقم هست و میتونم باتری ها رو شارژ بکنم و ویدیوها رو منتقل بکنم روی هارد دیسک که این یکی از این کار در حقیقت میشه گفتش که هر روز نباشه یک روز در میون هستش و یکی از کارهایی که چندین ساعت به طول می انجامه و در حقیقت فقط سفر کردن و سوار موتور شدن نیست و یکی از مهمترین قسمت های سفر همین شارژ کردن باتری ها و کپی کردن ویدیوها بر روی هارد دیسک. در تانزانیا بیش از 100 قوم و قبیله وجود دارند که اکثر اونها متعلق به قوم بزرگ بانتو هستند. بانتو نام یک قوم و یک زبان در آفریقاست که سیاهان آفریقایی در نیمکره جنوبی متعلق به این قوم بزرگ هستند. قبیله هازابه که برای دیدنشون اومدم جزو یکی از خاص‌ترین قبایل تانزانیا و دنیا هستند و همچنین جزو یکی از معدود قبایل در دنیا که کماکان به شکل بسیار بدوی و ابتدایی زندگی میکنند. چادر رو برپا کردم و هوا تاریک شده یکم و داره کاملا تاریک میشه. آب جوش گذاشتم یه چای بخورم و بگیرم بخوابم که فردا صبح زود باید برم به سمت این قبیله هازابه. هوا هم یکم داره خنک میشه به خاطر اینکه هم در ارتفاع اینجا قرار گرفته و هم کمی کوهستانی هست این دور و بر و خیلی هم پرپشه هستش و حتما باید اسپری استفاده کرد و پیرهن آستین بلند و شلوار پوشید. یه چای درست میکنم میخورم، یه موزیک گوش میدم و میخوابم که فردا روز طولانی خواهم داشت.